یه قهوه بردار بیار. آقا مهمونتون. خب چی شده؟ آقا خانم نهار نخورد. صبحم برای صبحانه در رو باز نکرد. از دیروز تو اتاقشونه. باید در میزدی. آقا خیلی در زدم اما اصلا جواب ندادن. کلید اتاق مهمان بیار. بله آقا. خانوم؟ سلام. آقا فکر کنم خانوم بیهوشن. آفرین شاهرخ تیموری. دختر غریبه رو آوردی خونه، اسمش هم نپرسیدی. خانوم؟ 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 ببخشید. خانوم؟ الو؟ آب بیار. چشم آقا. خدا، این دلسوزی دردسر نشه. خانوم؟ صدامو میشنوید؟ آبا بیار دیگه. آوردم آقا. خانوم ببخشید. خانوم؟ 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 دکتر فراز ولم کن. خانوم من کسی رو نکشتم. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा